بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروزه ما شما کزه فاکتور. کزه فاکتور اگر ما شما یک پولینوم سر یک دیگر پولینوم تقسیم بکنیم و باقی ماندهشان صفر آمد. باقی ماندهشان صفر آمد، یعنی مکمل سرشان تقسیم شد. و نمونه ما شما چی میگیم؟ فاکتور میگیم. یعنی اگر پولینوم x تقسیم بکنیم به اینمی پولینوم x منفی تقسیم شود و حاصلش یعنی باقی ماندهشان صفر برابر، پس ما شما الیمنت x منفی را فاکتور میگیم. خب میایم یک مثال سرشان حل بکنیم. الیمنت پس اونمون که ما شما داشته خوانده بودیم که الیمنت ما شما مسائل میکنیم به صفر دین قیمت x را بیارم، اونمون قیمت را در پولینوم وضع میکنیم، پس اونمون باقی ماندهشان اگر صفر برابر پس الیمنت گفتیم که الیمنت فاکتورشان است. الیمنت x منفی دو فاکتورشان الیمنت پولینوم است. اگر نشد باقی مانده یک عدد برآمد مثبت یا منفی، پس الیمنت ما شما فاکتور گفته نمی‌کنیم. خب x منفی دو مساوی میشه به صفر. دور الیمنت طرف تبدیل میکنیم. x مساوی میشه مثبت دو. الیمنت که دور الیمنت پولینوم وضع میکنیم، یعنی p دو مساوی میشه دو مکعب مثبت سه ضرب دو مربع در جای x ما شما درست میکنیم مثبت 4x منفی 28. این الیمنت ما شما تحلیل میکنیم. p دو مساوی میشن، دو را که مکعب کنیم 8 میشه مثبت دو را اگر سه ضربی دو را که مربع کنیم 4 مثبت الیمنت ما شما چی؟ در جای x باید دو را وضع بکنیم، یعنی ضرب چی؟ دو. 4 ضرب دو 8 منفی 28. p دو مساوی میشن 8 3 ضرب 4 یه هم 12 مثبت 8 و منفی 28. الیمنت قیمت‌های مثبت و منفی را ما شما تحلیل میکنیم. اول مثبت را میگیریم. p دو مساوی میشن 8 و 12 20 28 این 28 میشه. چند شد؟ 28 منفی 28. p دو مساوی میشن، پولینوم دو مساوی میشن. از 28 ما شما 28 را منفی کنیم چند میمونه؟ پس صفر میمونه. یعنی که حاصل یعنی که مثلا باقی مانده ما شما از قضیه باقی مانده ما شما گفته بودیم فایده بودیم اونم که صفر برآمد، پس قیمتشان یعنی پولینوم صفر برآمد ما شما گفته میتونیم که باقی ماندهشان صفر شد، یعنی مکمل تقسیم شد، چیز باقی مانده نماند. پس ما شما گفته میتونیم که x منفی دو یک فاکتور است. چرا فاکتور است؟ چرا که الیمنت پولینوم را سر خود مکمل پورا تقسیم کردن میاد، چیز باقی نمیماند. پس الیمنت x منفی دو ما شما فاکتور میگیم. فاکتور چی؟ فاکتور الیمنت پولینوم ما شما میگیم، یعنی گفته میتونیم الیمنت کجای فاکتور که یک عدد یک پولینوم سر دیگر پولینوم مکمل تقسیم شود، چیز باقی نماند. اونم را ما شما چی میگیم؟ فاکتور. مقسوم است، مقسوم علیه است. مقسوم است، مقسوم علیه است. پس که مقسوم علیه ما شما چی میگیم؟ فاکتور میگیم، یعنی اونم مکمل سرشان تقسیم میشه. در دیگر جای یک دیگر کسی هم میایم اونم رو باز دیگر شما بخواهیم گفته اینمی برعکس اینمی کسی است. برعکس اینمی فاکتور کسی است. یعنی اینمی جا ما شما میگیم که اینمی پولینوم px پولینوم اگر سر اینمی پولینوم تقسیم شود و باقی ماندهشان صفر برآمد، پس اینمی ما شما فاکتور میگیم. برعکس ما شما اینمی طور میگیم که اگر اینمی فاکتور باشه، اینمی فاکتور باشه، فاکتور چیه؟ فاکتور اینمی پولینوم، پس حاصلشان این باقی ماندهشان چی میمونه؟ صفر میمونه. باقی ماندهشان صفر میمونه. پس اینمی طور یک دیگه بس که مثلا اگر اینمی فاکتور باشه، یعنی اینمی
میکنیم سر اینه میکنیم برای تقسیم باشه شما یعنی فاکتور باشه پس چی میشن؟ باقیماندهشان صفر میمونه یعنی برعکس قضیه فاکتور این بود درس امروزی ما شما این کمی سوال آمدن و در تمرین کمی سوال آمدن سر شما کار بکنید تشکر